موضوع این ویدیو سینوزیته و من میخوام به شما بگم برای درمان سینوزیت چه راهکارهایی بهتون کمک میکنن، چه راهکارهایی احتمالاً کمکی بهتون نمیکنن و چه راهکارهایی وجود داره که اصلاً توصیه نمیشه که انجام بدید. همینطور میگم که چه چیزایی میتونه وضعیت سینوزیت شما رو بدتر کنه. به مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. دکتر نیما هستم، پزشک عمومی و علاقه دارم مطالبی که در کلینیک به بیمارانم آموزش میدم رو به صورت ویدیوهایی در یوتیوب با شما هم به اشتراک بذارم. علائم سینوزیت شامل آبریزش بینی، گرفتگی بینی، وجود ترشحات و خلط در پشت حلق، درد در ناحیه صورت، در ناحیه دندانها، در ناحیه پیشونی و اطراف چشم و گلودرد و سرفه میتونه باشه. همچنین بعضی از افراد دچار تغییراتی در صداشون هم میشن. سینوزیت ها میشه گفت که 4 گروه میشن. سینوزیت های ویروسی که 95 الی 97% مواقع از سینوزیت ها سینوزیت ویروسی هستن. 3 تا 5% مواقع سینوزیت باکتریال داریم که توضیح میدم چطوری بفهمید سینوزیتتون کدوم مدله. 1% سینوزیت ها قارچی هستن. یک مدل دیگه از سینوزیت داریم که سینوزیت مزمنه، یعنی افرادی هستن که میان میگن من الان 2 ساله، 3 ساله، 10 ساله درگیر سینوزیت هستم و یک سری از عوامل باعث فعال شدن و اذیت شدن این افراد میشه. این عوامل رو هم در ادامه ویدیو بهتون توضیح میدم. اکثر بیماران و مراجعه کنندگان به محض اینکه دچار علائم سینوزیت میشن به پزشک مراجعه میکنن و اغلب هم انتظار دارن که یک نسخه بگیرن که حتما توش آنتیبیوتیک یا چرک خشککن داشته باشه. خیلی از پزشکان هم در این موارد این نسخه ها رو می نویسن، یا به علت اینکه دانش کافی ندارن یا به علت اینکه انقدر در طول سالهایی که کار کردن بیماراشون اصرار کردن که در نسخهشون آنتیبیوتیک وجود داشته باشه و یا چرک خشککن وجود داشته باشه دیگه حوصله و اعصاب بحث کردن ندارن و نسخه رو می‌نویسن. اما من خودم اینجوری راحت نیستم و دوست دارم 1 دقیقه 2 دقیقه وقت بیشتری بذارم که بیمارم توضیح بدم که 95 تا 97% سینوزیت های ویروسی هستند و داروی آنتیبیوتیک که برای مبارزه با باکتری ها ساخته شده تأثیری روی ویروس ها نداره به هیچ وجه. فقط شما دچار عوارضش میشید. این عوارض چه چیزایی هستن؟ آنتیبیوتیک ها میتونن پوست شما رو خراب بکنن، میتونن دستگاه گوارش شما رو آسیب بهش بزنن، میتونن سیستم ایمنی شما رو ضعیف کنن، سیستم ایمنی که نیاز دارید تا با ویروس ها مبارزه بکنه. حتی وقتی من این توضیحات رو به بیمارم میدم معمولاً باز هم اصرار دارن که چرک خشککن مصرف کنن. باور کنید خلط و ترشحات بینی و گلوی شما چرک نیست. چرک یک چیز دیگه است. چرک اون چیزیه که توی جوش مثلا وجود داره. ترشحات چرک نیستن که بخوایم با آنتیبیوتیک خشکشون کنیم. وقتی شما آنتیبیوتیک مصرف بکنید فقط احساس این رو دارید که دارید یک کار مثبت انجام میدید و از لحاظ ذهنی شما رو آروم میکنه. باور کنید در طول دوره یک سینوزیت ویروسی هیچ تأثیر نداره. اگر شما دچار سینوزیت ویروسی بشید که 95 تا 97% موارد هم همین هست، 5 تا 10 روز طول دوره درمانتونه. یک عده دیگه از بیماران به پزشک مراجعه نمی‌کنن، مستقیم به داروخونه میدن و از دکتر داروساز برای کمک کردن به این مشکلشون دارو درخواست میکنن که این هم کار هوشمندانه ایه. اما وقتی به داروخونه مراجعه میکنید یک سری داروها بهتون میدن برای کم کردن علائم و آبریزشتون، مثل آنتی هیستامین ها و دیکانجستنت ها. این داروهایی هستن که شاید در 1-2 روز علائم شما رو کمتر بکنن، ولی در نهایت معمولاً عوارضی ایجاد میکنن که این عوارض از علائم خود سینوزیت بدتره. وقتی که از آنتی هیستامین یا دیکانجستنت ها مثل فنیلافرین یا آنتی هیستامین ها مثل ستریزین، دیفنیدرامین استفاده میشه، به شدت مخاطب سینوس رو خشک میکنن و این خشک شدن و سفت شدن باعث میشه که این ترشحات نتونه بیرون بیاد. اما نکته کلیدی برای درمان سینوزیت اینه که ما این ترشحات رو بتونیم خارج کنیم. پس بهترین انتخاب و چیزی که میتونیم از داروخونه بخریم چیه؟ نورمال سالین. نورمال سالین
یک سرم که به شکل‌های هم سرم شستشو یا ایرگیشن موجوده، هم به شکل اسپری موجوده، هم به شکل قطره موجوده و شما میتونید هر کدوم از این مدل ها رو که راحت تر هستید برای استفاده تهیه بکنید. اون ترشحات، مواد التهابی که ایجاد شدن رو میتونه به خوبی خارج کنه، حفره رو مرطوب میکنه، علائم رو کمتر میکنه و طول دوره بیماری رو میتونه 1 تا 2 روز کمتر بکنه. اگر بیمار من یک کودک باشه، من قطره‌ش رو توصیه میکنم، چون استفاده ازش برای پدر مادرها راحت تره و راحت تر میتونن توی بینی بچه بریزن. اما برای بزرگسالان من استفاده از سرم یا سرم ایریگیشن یا سرم شستشوی نرمال سالین رو بیشتر توصیه میکنم. به نظر من شستشوی خیلی خوبی برای سینوس ها به وجود میاره. به چه صورت باید استفاده بشه؟ یا اینکه شما این سرم رو تهیه میکنید، توی یک سری قوری های مخصوص شستشوی سینوس که در همه داروخونه ها موجوده میریزید، سرتون رو 45 درجه خم میکنید رو به جلو و از یک سوراخ بینی مایع رو وارد میکنید تا از سوراخ دیگه خارج بشه. راه ارزونتر این که یک سرنگ 10 سی بگیرید از داروخونه، سرنگ رو با مایع سرم پر میکنید و باز به همون شکل یا به سمت بالا سر رو میبرید بالا و توی بینیتون پوش میکنید، یا از حلقتون میاد بیرون یا از سوراخ دیگه بینی میاد بیرون، مشکلی نداره. اما من وقتی این آپشن رو، این انتخاب رو به بیماران میگم، خیلیا وحشت میکنم، میگن آقا این روش خیلی درد داره، من اصلا نمیتونم. احساس میکنی که مغزت میخواد از سرت جدا بشه. اما این اتفاق وقتی میفته که شما از آب شیر استفاده کنید. استفاده از آب شیر رو به هیچ وجه توصیه نمی کنم، چون این آب املاح داره. یه سرم شستشو بگیرید خلاص، این آب چون آب مقطره، املاح نداره، هیچ گونه دردی توی این نواحی ایجاد نمیکنه. اما باز اگه بیمار من بگه من راحت نیستم، من میگم از قطره یا اسپری استفاده کن، هر کدوم که راحت تری. روزی هر 3 ساعت یا 4 ساعت در میون باید از قطره یا اسپری استفاده بشه و اصلا هم نباید صرفه جویی کنید. باید انقدر زیاد بزنید که قشنگ این حفره مرطوب بشه، این ترشحات بتونن جاری بشن. اما یک راه جایگزین دیگه اینه که از بخور گرم استفاده کنید. این هم خیلی خوبه، چون هم رطوبت وارد بدنتون میشه، وارد سینوساتون میشه، همین که اون گرما خودش به حرکت کردن و رقیق شدن ترشحات کمک میکنه. هیچ چیز بیشتر از دقیق کردن ترشحات به درمان شما کمک نمیکنه. هدف اول درمان باید همین باشه. سینوزیت معنی لغویش یعنی التهاب سینوس. از یک چیز دیگه که میتونه در داروخونه، ما از داروخونه میتونیم بگیریم و بهمون کمک کنه، چیزیه که ضد التهاب باشه و التهاب سینوس ما رو کم بکنه. چه داروهایی مثل ناپروکسن و مثل ایبوپروفن که میتونید هر 8 ساعت یه دونش رو با آب فراوان مصرف بکنید. این داروها باعث میشن این التهابا کم بشه و وقتایی که خیلی درد دارید، اگر تب دارید و کلا علائم داره اذیتتون میکنه یا علائم زیاده اما شما باید کار بکنید، باید به فعالیت روزمره‌تون برسید، باید از بچه‌تون محافظت بکنید، هر چی که هست، این داروها میتونن برای علائم شما رو تخفیف بدن، مخصوصا درد و تبتون رو میتونن پایین‌تر بیارن. اما دقت کنید که برای استفاده کوتاه مدت و اگر مشکل کلیوی، گوارشی و قلبی ندارید میتونید از این داروها استفاده کنید. اگر یک سری بیماری دیگه دارید میتونید از استامینوفن استفاده کنید هر 8 ساعت، اما دقت کنید که داروی ضعیفیه. این 2 دارو که معرفی کردم تقریبا تنها داروهای موجود در داروخونه هستن که واقعا میتونن به علائم و درمان شما کمک بکنن. تا یادم نرفته قبل از اینکه بگم چه چیزهای دیگه بهتون کمک میکنه، اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لایک رو بزنید که الگوریتم یوتیوب به افراد بیشتر این ویدیو رو نشون بده و بهشون کمک بکنه. دیگه چه چیزهایی میتونه به ما کمک بکنه؟ یک آیتم خیلی مهم استراحت کردنه. حتی اگه بدنتون کوفته نیست و احساس میکنید که به استراحت نیاز ندارید، بهتره که استراحت بکنید. این باعث میشه سیستم ایمنیتون که مهمترین سلاح شما در مبارزه با ویروس هاست، انرژی داشته باشه که این مبارزه رو به بهترین شکل انجام بده. برای استراحت کردن و خواب بهتر، یکی از چیزهایی که به بیمارانم توصیه میکنم اینه که سطح پشتی یا بالششون رو حدود 10 تا 20 سانت بالاتر بیارن. یعنی به جای که کاملا افقی بخوابید،
کمر و سرتون یه خورده زاویه به سمت بالا داشته باشه یا از 2 تا بالش استفاده کنید. این باعث میشه ترشحات شما راحت‌تر خارج بشه و بتونید خواب بهتر و عمیق‌تر و انرژی بخشتری داشته باشید. فاستینگ یا روزه‌های کوتاه مدت یکی دیگه از آیتم‌هایی که بعضی بیماران من سود بردن از استفاده از این روش و من توصیه میکنم به همه بیمارانم که به صدای بدنتون گوش بدید. اگه بدن شما احساس گرسنگی نداره و دوست نداره که غذایی مصرف کنه، شما هم به زور برخلاف اشتها نداشتن به بدنتون غذا وارد نکنید. اشکالی نداره، بعضی اوقات سیستم ایمنی اینطوری بهتر هم کار میکنه. اما چی بخورید؟ حتما 6 لیوان آب سعی کنید مصرف کنید یا از نوشیدنی های استفاده کنید که به بدنتون الکترولیت برسونه مثل آب میوه های طبیعی، اما حتما بدون شکر باشه. شکر سیستم ایمنی شما رو ضعیف‌تر میکنه. یکی دیگه از خوراکی هایی که هم آب و الکترولیت به بدنتون میرسونه هم انرژی، سوپ ها هستن. سوپ رقیق استفاده کنید، سوپ مرغ یا سوپ سبزیجات، همه اینها خوبن. اما چه چیزهایی بده، چه چیزهایی نباید مصرف کنیم؟ کسانی که سینوزیت مزمن دارن، یعنی میگن که 2 سال، 3 سال، 5 سال من با سینوزیتم درگیر هستم، مهمترین چیزی که وجود داره اینه که این افراد باید علت این مشکل رو پیدا کنن. ببینید یک چیزی در زندگی شما هست که توی این سالها برطرف نشده و همش داره سینوس شما رو تحریک میکنه، همش داره سینوس شما رو ملتهب میکنه. باید این عامل رو شناسایی کنید. معمولاً عواملی که من توی بیمارانم کشف میکنم، یکی دود برای سینوزیت شما بسیار بده، حالا هر دودی باشه. خاک و گرد و غبار خیلی مهمه. خیلی ها هستن که خاک و گرد و غبار اتاقشون رو به خوبی تمیز نمیکنن. اگه خاک تو اتاق باشه، شما یک قدم که تو اتاق بزنید این خاک بالا میشه میره تو هوا. خب یکی از چیزا پس شد این. دوم، بالش و لوازم خوابتون. بالش و لوازم خواب اگر از جنس پر باشه، پر از ذرات ریزیه که توی پر این حیوان ها وجود داره و سعی کنید از بالش پشم شیشه استفاده کنید. یکی دیگه از چیزهایی که خیلی از بیمارانم رو باعث میشه که ترشحاتشون زیاد بشه و درگیر بشن، مصرف شیره. همه لبنیات نه، ولی شیر خیلی میتونه این تاثیر رو داشته باشه. یک چیز دیگه باد سرده. باد سرد چه از کولر باشه چه در محیط بیرون میتونه باعث التهاب سینوزیت بشه. یعنی کسایی که التهاب دارن و همیشه درگیرن شرایطشون رو بدتر میکنه. حتما سعی کنید ناحیه سرتون رو در جایی که سرده یا باد میاد بپوشونید و ناحیه بینی و دهنتون رو. این خیلی مهمه. هوای سرد از چش و پیشونی که وارد نمیشه، از دماغ وارد میشه. پس سعی کنید با زدن یک ماسک ساده کرونا که دیگه بهش عادت کردین یا با شال گردن چیزی این نواحی رو بپوشونید که باد سرد وارد نشه و حفره سینوساتون یخ نزنه. اما اگر سینوزیت ما باکتریایی بود چی؟ به هر حال 3 تا 5% مواقع احتمال داره که سینوزیت شما باکتریایی باشه و در اون شرایط حتما نیاز به آنتی بیوتیک دارید. برای اینکه تشخیص بدید سینوزیت باکتریایی یا ویروسی، از علائم نمیتونید کمک بگیرید. از رنگ ترشحات و خلط نمیتونید کمک بگیرید. 2 چیز میتونه نشون بده که سینوزیت شما ویروسی نیست و باکتریاییه. یکی این که هر روز که میگذره به جای اینکه علائم شما ثابت باشه یا رفته رفته بهتر بشه، رفته رفته بدتر میشه. یعنی شما 5 روز اول رو که خب استراحت میکنید، اما روز 6م یا 7م وقتی از خواب بیدار میشید، یا اینکه میگید که اوکی یکم بهتر شدم، یکم حالم بهتره، میتونم به کارام برسم، یا اینکه میگید آقا علائمم ثابته، نه بهترم نه بدترم، دارم دوره بیماریمو میگذرونم، که خب این ویروسیه. اما یه حالت دیگه هست که میبینید نه، من روز 7م از خواب بیدار شدم، از 2-3 روز گذشته بدتر شدم، تبم بیشتر شده، درد و بدن درد و علائمم بیشتر شده. اینجا باید شک بکنید به اینکه مشکل شما میتونه باکتریایی باشه. یکی دیگه هم این که علائم شما خوب نشه در طول 7 تا 10 روز. یعنی اگه 7 تا 10 روز گذشت، همه این کارهایی که گفتم رعایت کردید و خوب نشدید، این هم میتونه نشون بده که شاید سینوزیت شما باکتریاله. پس به طور خلاصه، یا شما جز افرادی هستید که سینوزیت مزمن دارید، سالهاست با این مشکل دارید دست و پنجه نرم میکنید، باید علت
به وجود اومدن این حالت رو پیدا کنید. میتونه مصرف زیاد شیر باشه، میتونه دود و گرد و غبار توی محیط خونه یا محیط کارتون باشه، میتونه مشکلاتی در حفره بینیتون باشه مثل پولیپ ها، مثل انحراف تیغه بینی. همه عواملی که گفتم رو سعی کنید تک تک بررسی کنید و اگر جز افرادی هستید که جز حملات سینوزیت قرار میگیرید، باید بدونید که 97% مواقع این سینوزیت ها ویروسی هستند. باید بذارید دورش بگذره، لازم نیست به پزشک مراجعه کنید. از داروخونه یک سرم شستشوی نرمال سالین بگیرید، روزی 3-4 بار شستشو انجام بدید، یک داروی ضد التهاب بگیرید و در 5 تا 7 روز اول این دارو رو مصرف کنید. مطمئن باشید که به سرعت خوب میشید و ویدیویی که این بغل ظاهر شده رو هم میتونید نگاه کنید و از دستش ندید. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم. خدا نگهدار.